شما که بر علیه امریکا 1,000,000 مرتبه تر از جماعت عمری قوی تره. امریکا قدرت نظامی، قدرت اقتصادی، قدرت سیاسی، قدرت فرهنگی، قدرت علمی، از هر لحاظ بگویید دنیا امروز قدرت حاکم دنیا امریکا هست. بر علیه اون شعار میدید، اونجا نمیترسید. نه اونجا نه، اینجا بر علیه ابوبکر و عمر به خاطر بله شیعان در پاکستان کشته میشن. شما آقای خامنه ای، یکی از مؤسسات آقای خامنه ای به نام مؤسسه ستاد اجرای حکم امام، یکی این 90 چند میلیارد دلار سرمایه برای خامنه ای جمع آوری کردن. تو که این همه سرمایه دار هستی، سرمایه دارترین مرد دنیا، تو برای شیعان افغانستان چیکار کردی؟ بعد از این سرسوزان کمک کردی؟ برای شیعان پاکستان، پاراچینال، کویت اینا ذبح میشن، تو چیکار؟ تو که میگی به خاطر اونها کشته نشن شما حرف نزنید.